این برای شما. ای بابا، چرا زحمت کشیدین دخترم؟ لازم نبود به خدا. زحمت چیه مامان؟ دختر و دامادتون برن سفر خارج و براتون سوغاتی نیارن؟ مگه میشه؟ این که خیلی ناقابله. اگه میذاشتم شهرزاد همه این مغازه رو براتون میآورد. زنده باشی پسرم. اینم واسه شما و اینم واسه دختر کوچولوت. ممنون لینا، ولی به زحمت افتادی. زحمت؟ دیگه نبینم از این حرفو بزنی. مامان حالتون چطوره؟ خوبم دخترم. مسئله نگران کننده ای نیست. من میرم آشپزخونه پیش نجمه، بعدا میبینمتون. خوب تعریف کنید ببینم. ماه عسل حتما بهتون خوش گذشته ها. سفرتون چطور گذشته عزیز دلم؟ خیلی شهرزاد اذیت کردم. ببخشید، تماس خیلی مهمیه. الو. مامان شما خوبید؟ انگار نگرانی. چی شده؟ نه عزیزم، چیز خاصی نیست، فقط یکم خستم همین. حالا از دخترتون همه چیو پنهون میکنی؟ آخه چرا الکی تو رو هم نگران کنم دخترم؟ چطوری میتونم همه چیو بهت بگم آخه؟ حالا بی خیال این حرفاتو بگو که ماه عسل چطور گذشت؟ خیلی خوب بود. شهرزاد خیلی هوامو داشت. خیلی بهم خوش گذشت. حتما یه اتفاقی افتاده ولی مامان نمیخواد چیزی بگه. شاید برای این نمیخواد بگه که من تازه ازدواج کردم و نمیخواد که نگرانم بکنه. به چی فکر میکنی عزیزم؟ هیچی. غذا چیه؟ غذا رو آکسا پخته، نمیدونم والا. پس میرم ببینم. آره. آکسا چی کار میکنی؟ تو چرا اومدی اینجا؟ تو دیگه تو این خونه مهمونی. من مهمون نیستم. اینجا خونه ای منه. از بعد ازدواج تو دیگه تو این خونه مهمونی. دیگه نمیخواد اینجا کار کنی. مثل مهمونا با شوهرت بیا و مثل مهمونا برگرد. دیگه خودم حواسم به کارا هست. باشه بابا، کار نمیکنم. یه چیزی بپرسم؟ آره بپرس. اتفاقی افتاده؟ چه اتفاق؟ مامان نگران به نظر میرسه. انگار داره یه چیزی رو پنهون میکنه. اتفاقی افتاده؟ اگه چیزی شده آکسا لطفاً بهم بگو. راستش الینا، خب پس یعنی شکم درست بود. شما دارین یه چیزی رو پنهون میکنی. نه الینا، راستش 1-2 روزه تماسای ناشناس داریم. یکی زنگ میزنه ولی وقتی جواب میدیم حرف نمیزنه. خاله شک داره که نکنه منصور باشه. چطور ممکنه منصور باشه؟ منم همینو بهش گفتم ولی خاله هنوزم شک داره. که اینطور؟ من با شهرزاد حرف میزنم. اما لطفاً به مامان نگو در این مورد بهم گفتی باشه؟ نگران نباش الینا، چیزی بهشون نمیگم. قضیه طلاق چی شد؟ والا منصور راضی نشد طلاق توافقی بگیریم. دیگه پروندهمون میره دادگاه. زودتر از شر اون آدم خلاص شو لطفاً. آره، بعدش میتونم دخترمو با خیال راحت بزرگ کنم. خیلی خوب تربیتش کن. قوی بارش بیار. مثل من یا مثل خودت ترسو بار نیاد که نتونه از حقش دفاع کنه و به خاطر حقش صداشو بلند نکنه. به هیچ وجه نمیذارم یه عکسای دیگه بار بیاد. بهتره تو دیگه بری پیش خاله و شوهرت. منم با نجم غذا رو آماده میکنم و میارم. باشه ممنون. برو.